امروز غذاهای زیادی هست که ادعا میشه سرطانزا هستن، از غذاهای صنعتی بگیرین که میگن حاوی نگهدارنده هستن تا غذاهای سنتی که ادعا میشه روش تولید ناسالمی دارن و میتونن حاوی سموم باشن. توی ویدیو میخوایم گروه‌های غذایی رو دونه دونه با هم بررسی کنیم و بگیم هر گروه غذایی میتونه چه پتانسیل سرطانزایی داشته باشه. خب ما 6 7 گروه غذایی بیشتر نداریم که یکی یکی اونها رو بررسی میکنیم. اولین گروه میشه گروه غلات. غلات یعنی نون و برنج و ماکارونی و حالا کیک و بیسکویت و مواد نشاسته‌ای. یکی از نگرانی‌های اصلی تو گروه غلات بحث ارسنیک موجود در برنج‌ها است که میتونه باعث سرطانزایی بشه. در خصوص اینکه ما چجوری ارسنیک برنج رو کم کنیم، مثلا ما ویدیو جداگونه داریم، لینک رو توی توضیحات قرار میدیم، ولی دو نکته رو دقت کنید. یکی اینکه سعی کنید تا جایی که میشه برنج ایرانی و بیشتر استفاده کنید تا برنج‌های خارجی، به علت اینکه برنج‌هایی که ما معمولاً وارد می‌کنیم مثل برنج هندی و پاکستانی و اینها، این برنج‌ها معمولاً جزء برنج‌های خیلی مرغوب نیستن و میتونن حاوی سمومی مثل همون ارسنیک باشن. دومی که از روش‌های پخت مناسب‌تر مثل روش پخت آبکش به جای کته استفاده کنید. دومین نگرانی تو بحث گروه غلات بحث آکریل آمید هست. آکریل آمید یه ماده‌ای هست که سرطانزاییش توی حیوانات مشخص شده و برای انسان هم احتمال سرطانزایی اون میدن. هنگام برشته کردن محصولات غذایی که حاوی قند باشن ایجاد میشه. مثلا تعدیق اینجوری هست، بیسکویت یا کیکی که خیلی برشته شده باشه همچین حالتی داره، حتی قهوه هم میتونه همچین حالتی هنگام برشته شدن ایجاد بشه براش و میزان آکریلامید بالایی داشته باشه. به خاطر همین سعی کنید تا جایی که میشه سراغ محصولات به شدت برشته نرید. و در نهایت آخرین نگرانیمون تو بحث غلات میشه استفاده از نگهدارنده هایی که در کیک و بیسکویت و کلوچه و اینها ممکن هست خب استفاده بشه. در خصوص اینکه چه نوع نگهدارنده‌ای در کیک و کلوچه و محصولات قنادی استفاده میشه ما ویدیو جداگونه داریم، لینک رو توی توضیحات قرار بدیم، ولی باید سعی کنید تا جایی که میشه سمت خونگی این محصولات برید و از محصولات تجاری خب کمتر استفاده کنید. دومین گروه غذایی میشه میوه‌ها و سبزیجات که سرشار از مواد مغذی و آنتی اکسیدان هستن و اسمشون اصلا گره خورده با خاصیت ضد سرطانیشون، ولی همین میوه‌ها و سبزیجات خوب اگر درست کش نشن و در مقدار مناسب و زمان مناسب سموم و آفتکش‌ها در حین کشتشون زده نشن، همین ها میتونه وارد سبد غذایی ما بشه و خاصیت سرطانزایی داشته باشه. به خاطر همین در کشورهای مثل کشور ایران که ممکن هست سموم در حجم بالایی زده بشه، یعنی مقدار سمی که لازم هست برای 10 هکتار رو بیان توی یک هکتار بزنن، یا از اون طرف بیان زمان مناسبی این سم رو نزنن، یعنی باید مثلا 2 ماه قبل از برداشت این سم زده بشه، میان 1 هفته قبل از برداشت این سم رو میزنن، میتونه خب این غذاها حاوی باقی مونده باشه. به خاطر اینکه ما بیایم این خطر رو هم کم کنیم، پیشنهاد میشه تا جایی که میتونید میوه ها و سبزیجات رو پوست بگیرید و این پوست گرفتن کمک میکنه 80 تا 90% این سموم از بین بره. گروه غذای بعدیمون لبنیات هست، مثل شیر و ماست و دوغ و کش که خب قبلا خیلی ادعا میشد که این محصولات حاوی هورمون هستن و میتونن باعث تغییراتی در بدن بشن، برای مردا ایجاد سرطان پروستات کنن، برای خانم ها مثلا ایجاد سرطان سینه کنن، که مطالعات وقتی بیشتر انجام گرفت دیدن مصرف متعادل لبنیات کمچرب هیچ خطری برای شما نداره و چه مردان و چه زنان میتونن با خیال راحت استفاده کنن 2 واحد لبنیات کمچرب رو در روز و زیاد نمیخواد نگران این شایعات باشن. گروه غذای بعدیمون میشه گوشت ها که میدونید ما طیف وسیعی از گوشت ها داریم، گوشت های سفید و گوشت های قرمز که معمولا دیدن گوشت های فراوری شده مثل سوسیس، کالباس، حالا بیکن، ترکیبات اینجوری میتونن برای انسان سرطانزا باشن به خاطر اون نیتروز آمینی که دارن، حاوی نمک زیادی هستن، نگهدارنده هایی که دارن و حتی گوشت های دودی شده هم همچین حالتی دارن. در خصوص خود گوشت قرمز دیدن اگر مصرف یک فرد خیلی زیاد باشه میتونه احتمال سرطانزایی اون وجود داشته باشه. به خاطر همین میگن شما اگه گوشت قرمز هم میخواین استفاده کنین هفته 2 بار بیشتر استفاده نکنین و در خصوص گوشت سفید نگرانی خاصی وجود نداره و شما میتونید با خیال راحت استفاده کنید. فقط در رابطه با گوشت ماهی نکته هم دقت کنید که میزان مصرف ماهی هم هفته 2 بار بیشتر نشه. چرا؟ چون ماهی‌های دریا میتونن در مقادیر زیاد حاوی فلزات سنگین باشن و ماهی‌های پرورشی هم در مقادیر زیاد مصرفش میتونه حاوی برخی از آفتکش‌ها و سموم باشه که از طریق آب به اونها وارد میشه. گروه غذایی بعدمون میشه چربی‌ها که خب ما انواع و اقسامی از
چربی ها داریم، میدونید چربی های اشباع داریم مثل روغن های حیوانی، چربی های غیر اشباع داریم مثل روغن های گیاهی و چربی های ترانس داریم، اسیدهای چرب ترانس که میدونید از هیدروژن کردن روغن های گیاهی ایجاد میشه. یعنی روغن گیاهی مایع مثلا آفتابگردون رو میگیرن، هیدروژن میکنن، جامدش میکنن، تبدیلش میکنن به روغن جامد آفتابگردان که این فرآیند هیدروژن کردن میتونه باعث بشه اسیدهای چرب ترانس خیلی زیادی ایجاد بشه. به خاطر همین دقت کنید این نوع اسیدهای چرب ترانس رو زیاد استفاده نکنید. این ترکیباتی هستن روغن‌های هیدروژنه که میتونن در بدن ایجاد التهاب کنن، مرتبط هستن با بیماری‌های قلبی و برخی از سرطان‌ها. به خاطر همین توصیه میشه تا جایی که میشه روغن‌های مناسب مثل روغن زیتون، روغن کنجد و سایر روغن‌های گیاهی استفاده کنید. نکته‌ای که وجود داره ما بیشتر رفتارمون با روغن هست که باعث سرطان‌زایی میتونه بشه. یعنی مثلا همون روغن خوب زیتون یا روغن کنجد رو اگر ما درست حرارت ندیم و درست ازش استفاده نکنیم میتونه خود اون روغن هم باز خاصیت سرطان‌زایی داشته باشه برای ما، که در رابطه با اینکه چگونه از روغن‌ها استفاده کنیم، چه برای مصارف سرخ کردن چه برای استفاده مجدد چند باره، ما ویدیوهای جداگانه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم. یه دسته دیگه از چربی‌ها میشن گروه مغزها که مثل حالا بادام و گردو و پسته و این ترکیبات هستن. اینا به خصوص از نوع سربازش وقتی در معرض هوا قرار میگیرن میتونن حاوی کپک‌ها و قارچ‌ها بشن، به خصوص در انبارداری‌های طولانی مدت که میتونه حاوی سمومی مثل آفلاتوکسین باشه. این سموم آفلاتوکسین دیدن که با سرطان‌های مثل سرطان کبد میتونن مرتبط باشن. به خاطر همین دقت کنین اگه میخواین از مغزها هم استفاده کنین حتما سعی کنین مغزهایی استفاده کنین که پوست چوبی ضخیم دارن و خودتون اونها رو میشکنید و از قبل سرباز نیستن. گروه غذایی بعدی میشه قندها که به گروه کلی قندهای طبیعی مثل حالا قند نیشکر و قند چغندر و اینها تبدیل میشه و قندهای مصنوعی مثل آسپارتام و استویا و ترکیبات دیگه که جالب این روزها ترس غذایی که نسبت به قندهای مصنوعی در خصوص سرطان‌زاییش وجود داره چندین برابر قندهای طبیعی هست که در واقعیت کاملا برعکسه و قندهای طبیعی مثل همون شکر و قندی که ما سر سفره استفاده می‌کنیم این خیلی میتونه سرطان‌زاتر باشه، به خاطر اینکه هم شاخص گلایسمی رو خیلی بیشتر بالا میبره، از اون طرف مرتبط با التهاب هست، مرتبط با چاقی است که اینا همش فاکتورهای سرطان‌زایی هست. حتی دیدن که این قنده میتونه خودش مستقیم غذای سلول‌های سرطانی باشه. پس تا جایی که میشه مصرف قندهای ساده‌تون رو کاهش بدین. در خصوص قندهای مصنوعی ما توصیه نمی‌کنیم به مصرف، ولی در حد مصرف متعادلش واقعا هیچ مشکلی نداره. همون آسپارتام برای اینکه بخواد سرطان‌زا بشه، نوشابه‌های زیرو شما باید روزی 15 تا از اونها رو بخورید و یه مصرف خیلی زیادی باید داشته باشید که ایجاد سرطان کنه. گروه غذایی بعدی که باید نگرانش باشید بحث الکل و نوشیدنی‌های الکلی هست. حالا از انواع اقسام شراب و آبجو و اینها بگیرید. به طور کلی دیدن الکل و نوشیدنی‌های الکلی میتونه حاوی مواد سرطانزا برای بدن باشه، به خاطر اینکه چرخه سلول ها رو به هم میزنه و حدود تقریبا 15% از سرطان ها در دنیا مرتبط هست با مصرف نوشیدنی های الکلی. و در نهایت میرسیم به ادویه ها مثل زردچوبه و فلفل و اینها که معمولا اینا همشون خاصیت ضد سرطانی دارن، فقط در نحوه تهیه‌اش سعی کنید از یک جای معتبر بگیرین که حاوی آلودگی ها و خاک و ترکیبات دیگه نباشه. در خصوص مصرف نمک هم دقت کنید. دیده شده که مصرف زیاد نمک میتونه با سرطانزایی و به خصوص سرطان معده در ارتباط باشه. اینها شد سرطانزاهای اصلی تو هر گروه غذایی که امیدوارم به درتون خورده باشه.